دوستان، نهایت تلاش ما اینه که با در میان گذاردن کلام خداوند و دعا به حضور او از وی امید، نیرو و توانایی روحی و جسمی برای زندگی های روزمرمون بگیریم. همینطور امیدواریم که تعالیم و سرودهایی که میشنوید بتونن شما را به آن محبتی که خداوند برای تک تک ما داره جذب و آگاه بکنه. صرف نظر از مسائل و مشکلات و دشواری هایی که هر کدام از ما روزانه با آنها در کلنجاریم، باید مطمئن باشیم که خداوند مهربان و قدوس ما همواره در کنار ماست و با محبت پدرانه‌اش حاضر تا در تمام اون مشکلات و دوراهی‌های زندگی ما را رهنمون بگرده. ما میتونیم محبت خداوند را عزیزان در بخشش گناهانمون در نام پسر او عیسی مسیح بیاموزیم. خداوند برای اینکه ما را ببخشه و با خودش در ارتباط بسازه و از یک نجات جاودانی برخوردار بسازه، پسرش عیسی مسیح را برای ما به این جهان گناه آلود فرستاد تا او پاک و منزه زیسته و نمونه کاملی از یک زندگی الهی و پاک را برای ما به نمایش بگذارد. در عاقبت هم عیسی مسیح در حالی که کاملاً بی گناه بود، بنا به خواست خداوند گناهان ما را به جان خرید. به این معنی که عیسی مسیح جان خود را بر صلیب داوطلبانه داد تا تاوان گناهانی را که ما می بایستی بپردازیم او بپردازد. دوستان، ما انسان ها همه گناهکار بودیم و از خداوند به دور می زیستیم تا اینکه خداوند چاره نجات برای ما را اندیشیده و عیسی مسیح را به عنوان منجی به این جهان فرستاد. دوستان، امروز من و شما با قبول عیسی مسیح به عنوان تاوان گناهانمان می توانیم بخشیده بشویم و از یک حیات جاویدان الهی در نزد خداوند برخوردار گردیم. بله، این نهایت لطف و محبت خداوند در حق بشریت بوده. خداوند به ما در زندگی و مرگ عیسی مسیح آموخت که نجات ما و دست یافتن به حیات ابدی در نوع لباس پوشیدن ما، خوراک خوردن‌های ما و حتی عبادت‌ها و صدقه دادن‌های ما نیست. خداوند به ما آموخت که برای نجات از گناه حتی کارهای خوب ما هم کافی نیستند. ما فقط و فقط با پذیرش این حقیقت که عیسی مسیح فرزند خداوند بود به این جهان آمد تا به خاطر تاوان گناهان ما روی صلیب جانش را بدهد آمرزیده خواهیم شد. در آن صورت میتونیم زندگی های من را در اختیار روح عیسی مسیح قرار بدهیم تا او ما را در محبت، شادی، آرامش، بردباری، مهربانی، نیکوکاری، وفاداری، فروتنی و خیشتنداری کمک بکنه. بله دوستان، عیسی مسیح تنها یک پیامبر خوب نبود، اگرچه او بهترین پیام را برای مردم جهان داشت. عیسی مسیح فرزند خداوند و صاحب و ناظر تمام دنیاست. او منجی و قاضی زندگی و حیات برای همه ماست. عیسی مسیح ذات الهی داشت. عیسی مسیح اکنون زنده است و روزی تمام اعمال ما را داوری خواهد کرد. در کتاب انجیل یوحنا فصل سوم
آیات 31 تا 36 روح خداوند از طرف یحیای تعمید دهنده می فرماید: او از آسمان آمده و مقامش از همه بالاتر است، من از این زمین هستم و فقط امور زمینی را درک می کنم. او آنچه را که دیده و شنیده است می گوید، ولی عده کمی سخنان او را باور می کنند. کسانی که به او ایمان می آورند پی می برند که خدا سرچشمه راستی است، چون این شخص که از طرف خداست کلام خدا را می گوید، زیرا روح خداوند به فراوانی در اوست. پدر آسمانی ما خدا او را دوست دارد، چون او فرزند خداست و خدا همه چیز را در اختیار او قرار داده است. خدا کسانی را که به فرزند او ایمان آورند نجات می دهد و زندگی جاوید نصیبشان می سازد، ولی کسانی که به او ایمان نیاورند و از او اطاعت نکنند هرگز به حضور خدا راه نخواهند یافت، بلکه گرفتار خشم او خواهند شد. آمین. خداوند را، خداوند را، خداوند را، خداوند را به جلال و قوت توصیف نمایی، در زینت قدوسیت او را با هم پرستیم. یهوه را هم گوییم و نام او را بخوانیم، به تمامی یه قوت رو یه او را به طلبیم. گوییم عیسی آمده و سلامتی آورده، با فیض خود بخشش ها به کلیسا هدیه داده. گوییم عیسی عظیم است و مسیحا بی نظیر است، حضورش خود جلال است و آوازش دل نشین است. آسمان شادی کند و زمین سرور نماید، به حضور خداوند که به داوری می آید. مقدسان با بربط و او به تمام قوت، در حضور پر جلالش با شادی و مسرت. گویی عیسی آمده و سلامتی آورده، با فیض خود بخشش ها به کلیسا هدیه داده. گویی عیسی عظیم است و مسیحا بی نظیر است، حضورش خود جلال است و آوازش دل نشین است. گویی عیسی آمده و سلامتی آورده، با فیض خود بخشش ها به کلیسا هدیه داده. گویی عیسی عظیم است و مسیحا بی نظیر است، حضورش خود جلال است و آوازش دل نشین است. دوستان، امشب می‌خواهیم از عیسی مسیح بطلبیم که فروتنی و خیشتنداری واقعی را به ما بیاموزد.